بر شما یک مرغ داشی آماده کنم که مواد لازم ما سماق است، نمک به اندازه ضرورت، زیره، اف مساله، مرچ سیاه، روغن، لیمو به هر قدر که خودتان خوش دارید بندازید، ادویه خود مرغ است، 3 قاشق ماست و 1 پیاز و 4 دندانه سیر. مرغ خود به این طریق آماده میکنیم به خاطر که لا به لایش مواد بره و به خاطر که زود باز پخته میشه، نرم شه و زود آماده میشه. فعلا ما مواد خود برش اضافه میکنیم. اول روغن میریزیم به خاطر که خشک نبیایه و نرم باشه. نمک، سماق، مرچ سیاه، اف مساله و زیره خود علاوه میکنیم برش. لیمو اضافه میکنیم. مساله مرغ اضافه میکنیم برش. فعلا ماست خود اضافه میکنیم برش. پیاز و سیر که آماده کرده بودیم او را علاوه میکنیم. مرغ ما اخته شد، آماده است و ما این مرغ خود به مدت 5 ساعت میمانیم. بعد از 5 ساعت بعد از او را پخته میکنیم. 5 ساعت گذشت، دیگه خوب اخته شده. میخوایم داخل مرغ از بانجان رومی و مرچ دلمه همراه برنج جوش داده میپرتیم و کچالویی که داریم داخل لاب میپرتیم و همراه مرغ در داخل داش میمانیم تا که پخته شود. این حال مرغ ما آماده شد، شکمش هم پر کردیم و کچالوی خودم انداختیم. این حال زعفران رو میپرتیم به خاطر که رنگش خوبتر و مقبولتر بیاره. مرغ ما آماده شد. این حال سر ظرف خود بسته میکنیم و داش خود به مدت 15 دقیقه پیش روشن کرده بودیم تا کم گرم بیایه. این حال مرغ خود که آماده کردیم داخل داش میمانیم. درجه داش به 350 عیار میکنیم و بعد از او باز میبینیم برتان نشان داده میریم. آماده شد. درجه حرارت به 350 عیار کرده بودیم به مدت 1 ساعت. بعد از 1 ساعت مرغ ما آماده است و مرغ آماده شده. تشکر از توجهتان.